نخست وزیر فرانسه در یک سفر نامنتظر به کابل آمد. رئیس جمهور کرزی در دیدارش با نخست وزیر فرانسه را پشتیبان دیرینه افغانستان خواند. آقای کرزی در این دیدار یک بار دیگر از تلاشهایش برای تامین صلح و ثبات در کشور سخن گفت و افزود که برای تامین صلح از تمامی امکانات کار خواهد گرفت. و از هر راهی که به افغانستان، به مردمش، به خانه‌هایش، به دهاتش امن و صلح آمده بتونه و فرد فرد کشور ما در صلح و آرامش زندگی کنه و کوشش میکنه از هر راهش که ممکن باشه. در همین حال نخست وزیر فرانسه نیز از تعهد جدی کشورش برای تامین امنیت، تحکیم صلح و توسعه در افغانستان تاکید می‌ورزد و می‌گوید که سربازان کشورش تا زمانی که نیاز باشد در افغانستان باقی خواهند ماند. ما از نتایج نشست لندن رضایت داریم. رئیس جمهور کرزی در نشست لندن طرح‌هایی را به شمول طرح گفتگو با مخالفان برای تامین صلح در افغانستان ارائه کرد. ما از این طرح‌های دولت افغانستان حمایت می‌کنیم. در حالی که ارتش پاکستان چند پیش آمادگیش را برای آموزش نیروهای امنیتی افغان اعلام کرد، اما آقای کرزی میگوید که در کار آموزش نیروهای افغان به کشورهای همسایه به اساس نیاز و منافع ملی نقش داده خواهد شد. زمان اگر ما ضرورت داشتیم که عسکر ما از جانب همسایه هم تربیشان و یا از جانب کشورهای منطقه تربیشان، او زمان به اساس منافع ملی افغانستان فیصله بشه. فرانسه در حال حاضر بیش از 3400 سرباز در افغانستان دارد و این سربازان در ولسوالی سروبی کابل و ولایت کاپیسا جابجا هستند.